بارید ابر بر گل پژمرده‌ای و گفت کز قطره بهر گوش تو آویزه ساختم. از بهر شستن رخ پاکیزه‌ات ز گرد، بگرفتم آب پاک ز دریا و تاختم. خندید گل که دیر شد این بخشش و عطا، رخساره‌ای نماند ز گرما گداختم. ناسازگاری از فلک آمد گرنه من، با خاک و خون کردم با خار ساختم. ننواخت هیچگاه مرا گرچه بی دریغ، هر زیر و بم که گفت قضا من نواختم. تا خیمه وجود من افراشت بخت گفت، کز بهر واژگون شدنش برافراختم. دیگر ز نرد هستیم امید برد نیست، کز طاق و جفت آنچه مراد بود باختم. منظور مقصدی نشناسد به جز جفا، من با یکی نظاره جهان را شناختم.